حمید و مصلی و بعد در قسمت مبارزه با قاچاق انسان وزارت امور داخله و نیروهای شرطه طبق استقامت کاریشان که ما اداره مرکزی مبارزه با قاچاق انسان داریم، بخشای ولایتی هم داریم که در قسمت عملا مبارزه میکنیم و اجازه نمیدهیم که از وجود انسان ها هم از مرد و زن یا کودک کسی سوء استفاده بکنه در بخشای مختلفی یا در حقوقشان ظلم کنه، بی‌عدلی و ناانصافی صورت بگیره، یا هم در قسمت قاچاقی که از کشور به دیگه کشور میبرن انتقال میکنن در حقشان ظلم صورت میگیره و حقوقشان تلف میشود. فراتر از او وزارت امور داخله که استقامت کاریشان است و پالیسی دراز مدت مهار قاچاق انسان را داریم، فرمان ویژه اعلیقدر امیرالمؤمنین جناب شیخ صاحب حفظه الله مستقیما به وزارت داخله هدایت داده که در قسمت مبارزه خود را عملا اجرا داشته باشه. ما در هماهنگی با سایر وزارت ها در داخل افغانستان اطمینان میدهیم که مبارزه خوبی صورت گرفته و اجازه همچنان چیزی را به کسی نمیدهیم و کسی جرأت را هم نداره. البته یک تشویش فرامرز داریم که در کشورهای همسایه بعضی شبکه‌های قاچاق انسان هستند که از وجود انسان ها سوء استفاده میکنند، خاصتا در قسمت انتقال مهاجرین از یک کشور به دیگر کشور که اونجا حق تلفی صورت میگیره. در قسمت مهار اونا هم اجرات خود را در آینده خواهیم داشت و عملا اجرات قبلی صورت گرفته که مؤثر تمام شده. ما ان شاء الله به همه اطمینان میدهیم که وزارت امور داخله، نیروهای شرطه و سایر نیروهای امنیتی با هماهنگی یکدیگر عملا مبارزه خویش را در قسمت مهار جرایم مخصوصا مبارزه با قاچاق انسان داریم و به کسی جرأت را نمیدهیم که اجازه بدهیم که همچنان کار را اجرا کنند.